چطور بچه‌ها درود بر شما. الان یک ساعت دارم به خودم کلنجار می‌بینم که چطور ویدیو رو استارت کنم، متنش رو و راجع بهش صحبت کنم، ولی دیدم در نهایت نمیتونم اونجور که باید دینم رو در حقش ادا کنم و اگه اون سبکی که تو ذهنم میخوام ببرم جلو، باید کلی چیزای مختلف بخونم و حالت مقاله‌ای اصلا ویدیو رو جلو ببرم نسبت به اثر. دوست دارم راجع به چیزای زیادی نسبت بهش صحبت کنم که فعلا همین موضوع مشکله و از الان میدونم که خب اگه الان بخوام این کار کنم ویدیو رو خراب میکنم. شاید هنوز تو طول ویدیو به بعضی موضوع مختلف ریز اشاره کنم، فعلا مطمئن نیستم، ولی سعی میکنم مسیر مشخصی داشته باشه ویدیو و مثلا همیشه فرست ایمپرشن یا اون تجربه‌ای که حالا من باش داشتم تو دیسکریپشن و حتی شاید همین الان توی صفحه یک سری چیزایی که خودم میخوام سراغشون برم حتما و بخونمشون رو میذارم که اگه شما هم خیلی از فیلم خوشتون اومده بود حدودی بدونید سراغ چه چیزایی برید، اثر رو شاید براتون بیشتر کانتکستوالایز کنه. حالا اصلا دویچ چیه؟ قبل دیدنش در همین حد میدونستم که اوکی 1600 انگلند، فولکلور و همین کافی بود، چون بعد بدونید که خب مثلا توی اون بازی چه خبر بود و این هم. و از اون طرف حتی اگه نمیدونستم هم میدونستم با رابرت ایگرز طرفم و نیازه بگم به قول یه عزیزی وسعت داشتن تو فیلم صرفا پول میخواد، ولی عمق داشتن دانش، چیزی که رابرت توش کم نمیذاره و حالا با 4 میلیون بودجه این فیلم ایندی که به قولی آرتزی هم هست رو میسازه و چقدر هم جذاب در اومده که اگر دستتون در رفته واقعا هیدن جم. این که میگم میدونستم با رابرت ایگرز طرفم هم واسم کافیه و خیلی مهمه به نظرم اشاره کنم، چون با اثرهای دیگه‌اش کلی وقت گذروندم و به شکل‌های مختلفی دنبالش کردم طرف. ولی حالا به هر دلیلی که هست دویچ رو ندیده بودم و اینطوری بودم حتی اگه از این فیلم خوشم نیاد هم میتونم در طول تجربه حداقل خودم رو بهش بسپرم و به یک چیز کلیشه‌ای نگاه نکنم، حتی اگه نقشی از کلیشه یا چیز استریوتیپیکال درش باشه، مثلا که این مهمه و جدا از اینکه کلیشه کلا بحث جالبیه، ولی جلوتر به شکل‌های مختلفی سر این قضیه برگردم. و مخصوصا که اینو گفتم اضافه کنم وقتی میگی یه فیلم 1600 مثلا صرف اینکه لباس ها و لوکیشن ها و یک سری چیزای دیگه توش ظرافت باشه کافی نیست. اینکه من خودم میگم پروسه آرندی رابرت فوق العاده است بازم کافی نیست. هرچند یک ریسرچ اند دیولپمنت خیلی خوب میتونه یک پروژه رو موفق کنه، ولی اجرا خیلی مهمه و رابرت تونسته توی این فیلم هم چیزها رو جوری قابل لمس کنه که انگار دارم مستندی رو از اون بازه زمانی میبینم، مستندی که یه سری جا فکرم رو میندازه و حقیقت رو به طرز احمقانه‌ای از توش نمیتونم پیدا کنم، یا حس می‌کنم حقیقت رو دارم میبینم انگار خودم گول دارم میزنم. یکم بیشتر بخوام فیلم رو باز کنم بگم در تلاش این نیستم که حتما محدود به یه قاب خاصی بکنمش و یک تعریف مشخصی، ولی در مشخص ترین حالت خودش دیگه بخوام زور بزنم جلو ببرم این صحبت رو، فیلم در رابطه با یک خانواده است، خانواده‌ای که درگیر پارانویا و اون ترس یا حتی طنز دین میشه. خانواده شامل از 7 نفر که هر کدوم گناهکارن و حالا از اون شهرشون که ممکنه به صورت استعاری بتونیم بگیم که بهشت بوده طرد شدن و انگار سزای اعمالشون رو دارن میدن و ما میبینیم که چطور این اعتقادی که اینا دارن کورکورانه است و در عین اینکه مثلا صبح تا شب دعا میکنن با این حال باور ندارن به اون دعا، یا در عین اینکه دعا میکنن باز هم گناهکارن و دارن به گناهاشون ادامه میدن و اون اعتقاد اون باوره واقعی یا از ته دل نیست. بعد حالا یه مثال قبلا سر یه فیلم دیگه زده بودم، اینجا هم تکرار میکنم. یک سری فیلم ها برای داشتن اون دیوانگی و جنون یک سری برچسب‌های به خصوص به خودشون میزنن، مثلا سایکولوژیکال هاره، بعدش هر مزخرفی که هیچ معنی خاصی نداره رو نشون میدن. توی این فیلم هم چیزی طرف نیستیم. ممکنه لحظاتی رو ببینیم که سورئال باشن و جنونی رو تو خودشون جا بدن و به یه حالت دیوانه‌واری برسن که این راجب دین این مستعد چی دارم میبینم، ولی اینطور نیستش که بگم رندوم گذاشته یا اصلا صرفا گذاشته یه تنشی به قضیه بده، مثلا دیستربینگ کنه خب اینجا باید درصد تنش رو ببریم بالا. نه اتفاقا اصلا اینطوری نیست. بذارید بیشتر اون بخش تجربه‌ام در طول فیلم رو براتون باز کنم. اثر اسلوبرنه، یعنی صرفا همینقدر گفتن کافیه. در این اسلوبرن بودن خودش بد نیست، ولی یه سری جاهات فیلز آف، حس نمی‌کنم چیز اضافه دیدم ولی فیلز آف، این فرق میکنه و به خاطر این نیستش که مثلا اگه فست پیس می بود همه چی حل میشد. یک سری جا شاید در لحظه مثلا داشتم میدم متوجه نمیشدم چه خبره، حتی پایانش رو که دیدم الان میتونم تئوری‌های مختلفی بدم، به شکل‌های مختلفی بهش نگاه کنم، اما یه شکل تجربه خاصی باهاش داشتم که برام قابل توجه بود و دوست دارم اون رو بهش اشاره کنم. همونطور که جلوتر صحبتش شد کلیشه بحث مربوط به خودش رو داره
ولی خب اینجا نقش زن دقیقاً به همون حالت استریوتیپیکال 1600 نشون میده. زن جوان نقشی جز اقوا و فریبندگی نداره و زن پیر هم یا احتمالاً سراغ جادوگری میره یا بی‌ارزشه دیگه، هیچ اصلا ولیویی نداره. در هر صورت چه توی جوانی چه توی پیری زن مساوی مشکوک. اصلا متنی عزیزی نوشته در اون زمان که چطور ویچ ها رو تشخیص بدیم تا بسوزونیمشون یا اعدامشون کنیم این ایندیویژوال ها رو. هرچه بدبختیست از زنه. زن چیه جز یه دشمن به دوستی، یک گناهی که نمیشه ازش فرار کرد و چیزی جز یک شیطان یا یک موجود پلید حداقل. ولی مثلا میگم الان خب من هم چیزی رو مثلا خوندم و میدونم نیازی شما از تاریخ یا اون بازه زمانی چیزی بدونید و از وجود در از همچین حقیقتی آگاه باشید. خود فیلم هم شکلی که جلو میره شما اینطوری که به چی شک کنم، انگشت اشارم رو به سمت کدوم زن یا چیز بگیرم و یک سری جا خیلی مشخص داره یک سری چیزها رو جلوتون میذاره که بهش مشکوک شید، ولی اینطور نیستش که خیلی راحت اون جواب رو بهتون بده. اصلا فیلمی نیستش که کمکتون کنه و دستتون رو بگیره و همه چی رو توضیح بده. با پرسپشن کاراکتر داخل فیلم و شما یه مخاطب همزمان بازی میکنه، جوری که قشنگ اون لحظه داشتم میدم وسط فیلم نوشتم ای خاک بر سر که هنوز راجع به رشمون افکت صحبت نکردیم. قشنگ همچین حسی چون میداد. من نمیتونستم حقیقت رو پیدا کنم طی تجربه، حالا چه برسه بگه تموم کردم و یک سری جاها بازم اون تجربه خاصه رو درست کرد که جذاب تر شد. حتی یک پارانویا حتی برای مخاطب که چقدر خوب در اومده از همون 10 دقیقه اول. حتی منتظر چیزی هستید ولی یا ممکنه اتفاقی نیفته، منتظر هیچی نیستید و عجیب ترین چیزی حجرتون قرار میگیره، مثل یک بز وحشی که به حرفاتون گوش نمیده و کار خودش رو میکنه. دوست ندارم مستقیم اشاره کنم، دستتون رو بگیرم، ولی خب این خط به آخر اشاره داره به بلک فیلیپ و بک‌گراند این فیلم و درگیریایی که با این بزه داشتن. بالاخره ما هم این دقت‌ها تو متنمون داریم دیگه، منتها شما باید بگردید پیدا کنید. این بار کمک کردم. کوپونتون سوخت، تا 2 ماه دیگه سر هیچ چی بهتون کمک نمی‌کنم. حالا با پرسپشن کاراکتر داخل فیلم و شما مخاطب همزمان بازی میکنه دیگه. الان مثلا میگم این توضیح نمیده، مثلا یه چیزی که من مجبور بودم سرچ کنم تا مطمئن بشم، ارگات یا نوعی قارچه داره رو کشت اینا رشد میکنه که دقیقا همون میتونه دلیلی از اون توهم ها باشه و هر چی جلوتر میره این خانواده به خاطر مصرف اون کشت و اون چیزی که دارن این توهم و جنون بیشتر میشه. و حالا جالبش اینه که شما مخاطب هم یه کاری میکنه اثر خودتون رو ما بین گم میکنید با اینکه چه اطلاعاتی رو جلوتون بذاره یا حذف کنه نسبت مثلا به همین نوع قارچ یا اصلا اون شکل مسیری که داره و حتی این قارچ رو بدونید هم باز دوباره از خودتون سوال میپرسید که آیا تو پایان فیلم اون اتفاق هم تأثیر اون توهمه بود و نمیتونید بازم اون حقیقت رو توش پیدا کنید. خب نمیخوام اسپویل کنم ولی اگه فیلم رو دیده باشید متوجه میشید چی میگم. این چیزی که میگم برام خیلی جالب بود و خیلی ازش لذت بردم. اون طنز و ترس مربوط به جنون و مزخرفات دین نبود که هرچی باورها شدیدتره جنونه هم بیشتره، یا از همون اول گفتم دیگه چیزا تناقض دارن و تظاهر میکنن به ایمان داشتن، همشون گناهکارن، بلکه دقیقا همین قضیه گول خوردنه بود. یعنی حتی با پایان فیلم اینجوری هم که خرافه دارم میبینم یا حقیقت، میتونم مقصر رو پیدا کنم و دست به سمت چیزی نشونه بگیرم یا صرفا دارم یه زندگی رو میبینم که یک سری اتفاقهای بد ممکنه پشت سر هم توش بیفته و رندومه، ولی توی اون بازه اینطور معنی شده، اینطور به چشم این خانواده دیوانه داره تعریف میشه، به تصویر کشیده میشه که موجب این روایت داستانیه میشه. خب میدونید تو چطور میتونی یک سری جاها اون رندوم بودن زندگی و هزار تا اتفاقی که اصلا فکرش نمی‌کنی و خیلی ساده اتفاق میفته رو به تصویر بکشی یا اصلا به همون چیزا و اون مثلا کاراپشن، مثلا چیزای نحس، چه واکنشی ممکنه یک خانواده با همچین اعتقاد و باوری داشته باشه. آیا شیطان واقعا در این فیلم وجود داشت یا کاراکتر ما به خاطر از دست دادن همه چی انقدر به دیوانگی رسید که باور کرد حرفایی که نسبت بهش زده میشد و نقش اون برچسبی که بهش میزدن رو به خودش گرفت، چه استعاره‌ای چه به معنای واقعی کلمه.
یعنی اصلا اول کرگر با افتخار میگه که ما وحشی بودن این طبیعت رو رام میکنیم، یا حداقل اجازه نمیدیم ما رو ببلعه، اما نه تنها درش محو میشه بلکه جنون زیاد اونا رو تبدیل به کسی میکنه که باور دارن احتمالا حتی با شیطان عهد بستن و نمیتونن اون حقیقت رو پیدا کنن، چه نسبت به خودشون، چه عزیزترین کسشون که مثلا خب عضوی از خانواده است دیگه. اینجوری که نه تو یک جادوگری، تو عهد بستی، تو مثلا فلان حرکتو زدی. در بهترین حالت، در ساده‌ترین حالت داستان این خانواده است. اصلا نمیدونم چه کاتگوری داریم یا نه، ریلیجن هارر ریلیجن نمیدونم. و این پارانویاه، این توهمه، این شکلی که این داستانه داره روایت میشه و حالت میگم حالا نمیگم دیگه بعد از اینکه فیلمو تمام کردم نمیگم حتما رشمون فکتوری، ولی اون حالت به خوش میگیره که تو نمیتونی حقیقتو بازم پیدا کنی و واقعا وات راید. و چیزای حالا زیادی نوشتم، قرار نیست همشو بگم. حتی الان مثلا نگاه می‌کردم نوشتم در رابطه با تفاوت نقاشی و سینما یا کنار هم قرار گرفتن اینا و آره اوت اف کانتکست شاید الان به نظر بی مرتبط بیاد، ولی مثلا شخصا خب لذت بردم از اون مسیر دیگه و از اینکه یه فیلم خوب دارم می‌بینم که همونطور که گفتم بدون پیش زمینه و اطلاعات خاصی داشتن همینطوری برای خودش جذابه. جدای از اون میتونه دریچه‌ای باشه برای اینکه به هزار جهت بزنید، برید تاریخ بخونید، برید اینو بخونید، برید ببینید چه اتفاقی داشته میفته و دوباره به اثر برگردید بعد واسهتون کانتکستوالایز بشه این حرفا. یک سری قور دارم که بزنم، مثلا میگم من خب با فیلم اسلو برن هیچ مشکل ندارم و فیلم هم 1 ساعت و نیم بیشتر نیست، ولی حس میکنم یک سری جا پیسینگ یا یه سری چیزا انگار اینکامپلیت آفه، نمیدونم. از اون طرف خودم گفتم یک داستانی در رابطه با یک خانواده، از اون طرف به نسبت اون خانواده یک سری جا نمیتونستم اون اهمیت رو بدم، اون ایموشنال کانکشن رو نداشتم، ولی میتونستم مثلا متصور بشم که به خاطر اون داینامیکی که این خانواده با هم دارن مثلا یک سری آدم‌ها رو شاید بیشتر درگیر کنه، حتی خودم هم میتونستم شاید بیشتر باش درگیر شم. قابل درک، قابل لمسه، ولی خب من نتونستم اون ارتباط رو داشته باشم. فعلا باید بیشتر بشینم راجع به فیلم و چیزهای مرتبط و مختلف بخونم، بعد شاید بشه نظرهای مختلف به شکل دیگه ای داد. ولی در کل حالا جالبه بگم که فیلم اون شکلی محبوبم نبود که بگم خیلی فوق‌العاده بود و عاشقشم و خیلی دوست داشتم، لذت بردم، خوشحالم که بالاخره دیدم. از نبود وجود رنگ به اون شکل و خالی بودن چیزها مثلا مشکلی نداشتم. چیزی که میدیدم بقیه زیاد گیر میدادن به نسبت اون ترکیب رنگیه، اینطوری هم اوکیه. و یه چیز دیگه هم که نیازه بگم، بازیگری یک سری جا یا فوق‌العاده است یا دیگه من دیوونه شدم و زیادی دیگه دارم خوب تفسیر میکنم قضیه رو، ولی به خاطر اینکه اگه دیالوگا رو در نظر بگیریم خب یه حس کلاسیکی داره، کلاسیک دیگه. بعضی جا به خاطر اون اسکریپت بودنه حس این رو نمیده که این کاراکترها خب مشخصا اینطوری صحبت میکنن یا خودشون رو به اون دیالوگ ها میسپرن، انگار زوریه، ولی به خاطر داستانی که داره اثر روایت میکنه به نظرم یک سر شاید دقیقاً پوینت قضیه همینه. کسایی که دائما با اون ادبیات دم از عیسی مسیح و داو یور سول چه بدونم بسپرش به جیزس مسیح، ولی هیچ کنون اون حسو نمیده که اینا واقعا میخوان اینطور صحبت کنن. اصلا یک پیوند و شاید نمیدونم چجوری بگم، وابستگی نه ولی به صورت سیملسی داره این قضیه جلو میره. دائما دم از عیسی مسیح میزنن ولی هر کدوم به نحوی گناهکارن و به نظر میاد مثلا یک ایمانی وجود داره. خب اگه مثلا این بخش قضیه در نظر بگیریم، اینکه چرا یک سری جاها این دیالوگ ها، اون ادبیات چطور یک سری جمله ها رو میگن حس واقعی بودن نمیده، دقیقاً اون چیزیه که باید درست در میمده و هدف کارگردانه. بستگی داره، حالا میشه به شکل‌های مختلفی بهش نگاه کرد. ولی آره همه اینا به کنار، جذاب ترین بخش اون قضیه همین چیز بود که guys, am I going crazy or this movie is trickery just like Satan or the goat. آیا اون پسره عاشق عیسی مسیح بود یا شیطانی بود که داشت اون حرفا رو میزد و در شهوت خودش گم شده بود؟ آیا همه اینا به خاطر یک قارچ توهمزا بود؟ که میداند. بالاخره خب فیلم دست شما رو نمیگیره، توضیح هم نمیده. و خلاصه این فیلم با اون اون چیز طلایی که واسه من تونست خیلی جذابش کنه، اگه این نبود شاید حتی پیگیر این عمق نمیشدم، این بود که اصلا نمیدونستم انگار دارم مستند الان خب واقعی نیست، همه دارن توهم میزنن،
درس نمیزدن. این بخش قضیه رو خیلی دوست داشتم و لذت بردم. حالا یه نفر میتونه بگه که نه پایانش خیلی مشخصه، خب نودیتی در مثلا در همون بازه زمانی مساویه با چه بدونم فلان بوده، در دین مساویه با فلانه، در نتیجه تو داری اینو میبینی در کنار این کلمات، در کنار فلان فلان، با این شاد با اون شاد، میتونه به 5 تا مثلا شکل مختلف نهایت تفسیر بشه، نه اون سمتی که تو داری میری. ولی خب نکته این ویدیو یوتیوب همینه، تعریف تجربه‌ای که من باهاش داشتم. اون تجربه که من باهاش داشتم یک سری جاهای اینطوری بودم که به کدوم بخش قضیه توجه کنم، اینکه حقیقت نیست، کی داره گول میخوره، دقیقاً چه اتفاقی داره میفته، به کدوم بخش میشه توجه کرد و چیز دیگه این نمیمونه. امیدوارم که تونسته باشم تا یه حد منطقی جامپ بزنم بین چیزهای مختلف، هم توی اون تجربه، هم توی اون شرح دادن فیلم و یه سری چیزهای دیگه. همین که اسپویل عجیب غریبی نکرده باشم، درست تونسته باشم برسونم که منظورم از اون حقیقت و توهم و برداشت متفاوتی که چه از اون مسیره چه اون اندینگ میشه داشت چیه. نظر شما راجع به فیلم چی بود؟ اگه دیدید به شکل‌های مختلفی با کانتنت درگیر باشید بنده خوشحال میشم. حالا چه میخواد توی کامنت یوتیوب باشه، چه دیسکورد باشه، چه تلگرام، راجع به فیلم صحبت کنید. اگه برداشت متفاوتی دارید یا میخواید بگید من کاملا اشتباه فهمیدم، در نهایت که این شکل تجربه که من داشتم لذت بردم و همین. امیدوارانه چیزی جا ننداختم و به اندازه کافی راجع به چیزهای مختلف صحبت کردم و اینطور نبوده باشه که یهو حواسم پرت شده یا راجع به یه چیز خیلی کم صحبت کردم اونقدر که باید توجه نکردم و پریدم یهو رو یه چیز دیگه. چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم، امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید و شب و روزگار خوش.